بیت کوین چرا به وجود آمد و حقیقت پشت پرده آن چیست؟ سال 2008 بود. جهان با یکی از بزرگترین بحران‌های اقتصادی تاریخ روبرو شد. بانک‌ها ورشکسته شدند. میلیون‌ها نفر خانه و کارشان را از دست دادند و مردم دنیا فهمیدند که به سیستم اعتماد کردن که حالا آنها را تنها گذاشته است. اما در میان این آشفتگی، در تاریکی این شب مالی، جرقه‌ای از نور دیده شد. یک ایده، یک انقلاب، بیت کوین. اینجا داستان بیت کوین آغاز می شود. اما این داستان تنها یک تکنولوژی نیست، بلکه داستان آزادی است. بیایید به عمق ماجرا برویم. بحران اقتصادی و دلیل تولد بیت کوین. بحران اقتصادی 2008 نتیجه سالها حرص و طمع بانک‌ها بود. بانک‌های بزرگ به خاطر اشتباهاتشان سیستم مالی را به مرز فروپاشی رساندند. ولی وقت بحران شروع شد، چه کسی نجات پیدا کرد؟ بانک‌ها، دولت‌ها با پول مردم آنها را نجات دادند، اما مردم عادی، کسانی که پسندازشان از بین رفت، کسی به آنها کمک نکرد. این بحران نشان داد که سیستم مالی جهان علاوه بر این که ناقص است، عمیقاً غیر ناعادلانه است. در همین زمان بود که یک مقاله مرموز منتشر شد. نویسنده آن کسی نبود جز ساتوشی ناکاموتو. نامی که هنوز هم کسی نمیدانه چی کسی یا چی کسان پشت آن هستند. کسی میگه ایلان ماسک است، کسی میگه پوتین است. ساتوشی یک سیستم جدید پیشنهاد کرد. سیستمی که بدون بانک ها و دولت ها کار میکند. سیستمی که شفاف، امن و غیر متمرکز باشد. این ایده بیت کوین بود. بیت کوین چگونه کار میکنه؟ تصور کنید که یک دفتر بزرگ دارید که همه تراکنش ها در آن ثبت می شود. اما این دفتر در یک جا نیست، بلکه در هزاران کامپیوتر در سرتاسر جهان پخش شده است. این باعث می شود که هیچ کس نتواند آن را کنترل یا دستکاری کند، نه بانک ها و نه دولت ها. این شبکه ها توسط ماینرها، کامپیوترهایی که تراکنش ها را تایید و امنیت شبکه را تامین می کنند کار می کنند. به این ترتیب بیت کوین امن، شفاف و مقاوم در برابر فساد است. پیام مخفی ساتوشی و هدف بیت کوین. ساتوشی در اولین بلاگ بیت کوین یک پیام مخفی قرار داد. این پیام به تیتر یک روزنامه در تاریخ 3 جنوری 2009 اشاره داشت. این پیام به وضوح نشان میداد که بیت کوین یک واکنش مستقیم به ناعدالتی های سیستم مالی سنتی بود. ساتوشی خواست به دنیا بگوید دیگر به بانک ها و دولت ها اعتماد نکنید. این زمان آزادی مالی است. هدف بیت کوین تنها یک پول دیجیتال نبود، بلکه آغاز یک جنبش بود. بیت کوین در دنیای امروزی. از آن زمان تا حالا بیت کوین مسیر طولانی را طی کرده است. از یک ایده کوچک در میان چند توسعه دهنده ناشناس، حالا به یکی از بزرگترین نوآوری مالی جهان تبدیل شده است. بسیاری ها بیت کوین را طلای دیجیتال مینامند، مانند لری فینک، رئیس بلک راک. یک دارایی که نمیتواند آن را جعل کرد، چاپ کرد یا توسط دولت ها کنترل کرد. تاثیر ETF بیت کوین و مقایسه آن با طلا. بیت کوین به $100,000 آمریکایی رسید. چرا؟ در سال 2024 بیت کوین نه تنها برای اولین بار از مرز $100,000 عبور کرد، بلکه قدرت خود را به عنوان یک دارایی امن و مطمئن تثبیت کرد. اما چه چیزی این رشد شگفت انگیز را رقم زد؟ ورود سرمایه‌گذاران بزرگ، شرکت‌های مانند بلک راک و سایر مؤسسات مالی سرمایه‌گذاری‌های بزرگ در بیت کوین کردند. ETF بیت کوین، ابزارهای سرمایه‌گذاری جدید مانند ETF باعث شد از سرمایه‌گذاران نهاد کوچک به راحتی بیت کوین بخرند. کاهش اعتماد به ارزهای سنتی، تورم بالا و بدهی‌های عظیم دولت‌ها سرمایه‌گذاران را به سمت دارایی‌های مانند بیت کوین سوق داد. برای سالها طلا به عنوان یک دارایی مطمئن و ذخیره ارزش شناخته میشد، اما اکنون بیت کوین طلای دیجیتال این جایگاه را به چالش کشیده است. سرمایه‌گذاران در بیت کوین توسط بلک راک در کمتر از یک سال ETF بیت کوین 57.8 میلیارد دلار جذب کرد، در حالی که ETF طلا در 20 سال گذشته تنها 33.2 میلیارد دلار جذب کرده است. چرا بیت کوین؟ بیت کوین نه تنها قابل عمل‌تر است، بلکه به دلیل کمیابی و غیر متمرکز بودن آینده روشن‌تر از طلا دارد. چرا باید بیت کوین بخریم؟
امروز بیت کوین به دلایل بسیار به یک گزینه جذاب برای سرمایه‌گذاری تبدیل شده است. حفاظت در برابر تورم. در حالی که ارزهای فیات به دلیل چاپ بی‌رویه ارزش خود را از دست می‌دهند، بیت کوین به دلیل محدودیت عرضه 21 میلیون واحد مقاوم در برابر تورم است. بیت کوین توسط هیچ دولت کنترل نمی شود و امنیت دارایی شما را تضمین می کند. بیت کوین و افغانستان. در افغانستان با توجه به محدودیت‌های سیستم بانکی و دسترسی پایین به خدمات مالی، بیت کوین می تواند تغییرات بزرگی ایجاد کند. کارگران مهاجر می توانند با بیت کوین پول را سریع و با هزینه کمتر ارسال کنند. در شرایط بی‌ثبات اقتصادی، بیت کوین می تواند به عنوان یک ذخیره ارزش عمل کند. دسترسی مالی. بسیاری از افغان‌ها با دلیل نبود بانک یا دسترسی محدود به آن خدمات مالی محروم هستند. با بیت کوین هر کسی با داشتن یک گوشی هوشمند با اینترنت می تواند یک کیف پول دیجیتال ایجاد کند و به سیستم مالی جهان متصل شود. کارگران مهاجر افغان در کشورهای دیگر معمولاً با هزینه‌های بالا و زمان زیاد پول به افغانستان ارسال می کنند. با استفاده از بیت کوین می توان پول را بدون واسطه و با هزینه بسیار پایین به افغانستان فرستاد. این حواله ها سریع، امن و بدون نیاز به واسطه مانند بانک یا صرافی ها می باشد. و نحوه ثبت نام و لینک صرافی بایننس در پایین است. شما از هر نقاط دنیا میتونید در افغانستان با فامیلتون در بایننس ارز دیجیتال بدون کدام کمیشن خاص ارسال بکنید. یعنی که شما هیچ فیصدی بابت ارسال پول از بایننس به بایننس نمیدین. سوم، حفاظت در برابر تورم. اقتصاد افغانستان با تورم بالا و کاهش ارزش پول ملی روبرو است. بیت کوین به دلیل محدودیت در عرضه 21 میلیون واحد مقاوم در برابر تورم است و می تواند به عنوان یک ذخیره ارزش برای حفاظت از دارایی‌ها استفاده شود. چهارم، مقاومت در برابر سانسور. بیت کوین یک سیستم غیر متمرکز است، یعنی هیچ دولت یا بانک نمیتواند تراکنش‌های شما را متوقف کند یا دارایی‌های شما را مسدود کند. این ویژگی برای افغان‌هایی که در شرایط بی‌ثباتی زندگی میکنند بسیار حیاتی است. اما قسمی که میلیاردها دلار افغانستان و امریکا در بانک‌ها بسته کرد و افغانستان نتوانست پولای خود بگیره و این پول از جیب مردم بود، نه جیب دولت. یعنی پولای مردم به فنا رفت، به هوا رفت. پنجم، تجارت بین‌المللی. تاجران افغان می توانند با استفاده از بیت کوین به بازارهای بین‌المللی دسترسی پیدا کنند و کالاها و خدمات خود را بدون محدودیت بفروشند یا خریداری کنند. استفاده از بیت کوین نیاز به استفاده از سیستم بانکی جهانی ندارد و این موضوع می تواند هزینه‌های تجاری را کاهش دهد. ششم، شفافیت و کاهش فساد. تراکنش‌های بیت کوین بر روی بلاکچین ثبت می‌شود که شفاف و غیر قابل تغییر است. این ویژگی می‌تواند به کاهش فساد در پروژه‌های مالی و کمک‌های بین‌المللی بر افغانستان کمک کند. هفتم، آموزش و آگاهی مالی. استفاده از بیت کوین و ارزهای دیجیتال می‌تواند به مردم کمک کند تا درک بهتری از اقتصاد دیجیتال و مدیریت دارایی‌های شخصی پیدا کنند. این آموزش می‌تواند به نسل جوان افغان کمک کند تا در اقتصاد جهان نقش فعالتر داشته باشند. هشتم، ایجاد فرصت‌های شغلی. با رشد فناوری بلاکچین و ارزهای دیجیتال، افغان‌ها می‌توانند از فرصت‌های شغلی جدید مانند ماینینگ بیت کوین، توسعه نرم افزارهای مرتبط و آموزش در این زمینه بهره مند شوند. نهم، ذخیره امن دارایی. در کشوری که ممکن است دارایی‌ها در اثر جنگ، سرقت یا بی‌ثباتی مالی از بین بروند، بیت کوین یک راه امن برای ذخیره دارایی هاست. کسی نمی‌تواند بیت کوین شما را بدزدد یا بدون اجازه شما به آن دسترسی پیدا کند. دهم، جذب سرمایه‌گذاری خارجی. استفاده گسترده از بیت کوین می‌تواند اعتماد سرمایه‌گذاران خارجی را جلب کند و آنها را به سرمایه‌گذاری در افغانستان تشویق کند. 11، حمایت از زنان و افراد محروم. زنان افغانستان که ممکن است به دلایل فرهنگی یا اجتماعی به بانک‌ها دسترسی نداشته باشند، می‌توانند با بیت کوین کنترل مالی بیشتری بر زندگی خود داشته باشند. امروز خانم‌ها در افغانستان نمی‌توانند کار بکنند، نمی‌توانند درس بخوانند. میتونه که بیت کوین یکی از راه‌های باشه که اینا کسب درآمد بکنن و زندگی خود بسازن. 12، پایداری در شرایط بحرانی. در شرایط بحرانی مانند سقوط سیستم بانکی یا تغییر شدید اقتصادی، بیت کوین میتواند به عنوان یک راه حل پایدار برای حفظ ارزش دارایی‌ها عمل کند. نتیجه گیری: بیت کوین تنها یک ارز دیجیتال نیست، بلکه ابزار برای تغییر زندگی است. برای افغان‌ها بیت کوین میتواند به عنوان راه برای دسترسی به خدمات مالی، حفاظت از دارایی‌ها و اتصال به اقتصاد جهان عمل کند. در دنیایی که فناوری در حال تغییر است، بیت کوین فرصت بی‌نظیر برای ساخت آینده بهتر است.